زخم بستر آسیبیه که به پوست و بافت‌های عمقی بدن در اثر وارد شدن فشار بر روی پوست ایجاد میشه و در واقع جریان خون مختل میشه و باعث به وجود اومدن زخم بستر میشه که این مشکل خیلی دردناک و نگران کننده است به خصوص برای افراد مزمن و یا بیمارانی که به مدت طولانی مدت در بستر قرار دارند. خیلی دردناک هستش که بیماری زخم بستر در اشخاص کهنسال که توانایی حرکت و جابجایی ندارن ایجاد میشه، اما در صورتی که بیمار حتی جوون هم باشه و بیماری مزمنی داشته باشه، به خصوص افرادی که اختلالات عروقی دارن و یا دیابت دارن، این اتفاق برای این بیماران ایجاد میشه. سلام. امروز من در مورد زخم بستر میخوام براتون صحبت بکنم که چجوری ایجاد میشه و برای چی اتفاق میفته. این بیماری که با نام زخم فشاری هستش ناحیه‌ای از پوست رو درگیر میکنه و باعث آسیب دیدگی میشه. در واقع زمانی که نیرو و فشار زیادی به مدت طولانی در ناحیه خاصی وارد میشه، دچار آسیب به اون منطقه میشه. این نیرو ممکنه که شامل فشار ثابتی بر روی ناحیه‌ای از پوست باشه یا یک فشار کششی باعث میشه که پوست بدن از بین بره و سطوح دیگری رو هم درگیر بکنه. معمولاً که اگر که مراقبت نشه ممکنه که عمیق بشه و در واقع عوارض ناگواری رو به وجود میاد. حالا این زخم فشاری در کجاها اتفاق میفته؟ معمولا زخم فشاری در جاهایی که برجسته هستش بسیار شایع هستش، مثلا باسن هست، دنبالچه هست، ستون فقرات، سرشونه و پاها، پشت بازوها، پاشنه پا. در واقع میتونیم بگیم که جاهایی که استخوان برآمده داره و یا باسن که به حالت حتی پشت سر هم این اتفاق میافته و یا گوش ها هم براشون در دراز مدت این اتفاق در اثر فشار مداوم اتفاق میافته. در واقع این زخم ها زمانی اتفاق میافته که بافت ها و رگ های خونی ابتدا فشرده و سپس در واقع منحرف میشن و گردش خون مناسبی رو در واقع ندارن و ضعیف میشن یا اصلا به طور کل حالا بنا به شرایط بیمار اصلا تو منطقه جریان خون اتفاق نمیافته. در واقع در مراحل اولیه عفونتی نیست، ولی اگر مراقبت نشه عفونت به وجود میاد. حالا عللی که این در واقع آسیب یا زخم فشاری حاصل میشه، یکی همونطور که گفتم فشار طولانی مدت روی ناحیه هستش. دومیش برش هایی که هستش، مثلا اگر روی سطح بدن فردی رو تخت خوابیده و حالا خراشی یا برشی که اگر وجود داره در واقع باعث در اثر طولانی مدت باعث میشه که اون زخم فشاری حاصل بشه. رطوبت یکی از عامل‌های بسیار خطرناک برای زخم بستر هستش. عرق، ادرار و مدفوع اگر خوب تمیز نشه و یا به خصوص برای افرادی که حرکت کمی دارن و یا اصلا حرکت ندارن، اگر که ادرار و مدفوع تمیز نشه و متعاقب اون خب در واقع با کرمی چیزی نرم نشه، احتمال زخم بستر در اون ناحیه زیاد هستش.
از علائمش میتونه که اول اگر که زود به دادشون برسیم، یه تغییر رنگی روی پوست ایجاد میشه، مثل صورتی یا قرمز خیلی روشن دیده میشه که این تغییر رنگ در اثر جابجایی، یعنی این خودش یه علامت هستش. بعد از جابجایی این تغییر رنگ ممکنه بعد از 10 تا 30 دقیقه از بین بره، ولی اگر نرفت احتمال وجود زخم بستر وجود داره. تغییر بافتی تو اون منطقه ایجاد میشه، ممکنه که سفت یا اسفنجی بشه و حتی گرم باشه. به مرور زمان و در نتیجه اینکه به خصوص اینه که ملافه زیر اگر چیز باشه میخواین صافش بکنید، پوست کنده میشه و روی پوست کنده میشه. عفونت در دراز مدت اگر که مراقبت ایجاد نشه، عفونت‌های خیلی شدیدی رو به وجود میاره که حتی میشه ترشحات یا بافت سیاه رنگی رو شما میبینید. مرحله اول چند مرحله داره مثل سوختگی ها. در مرحله اول در واقع تغییر رنگ پوست رو داریم که اون ناحیه به رنگ حالا دچار قرمزی میشه و تغییر رنگ که با ماساژ و اینا برطرف میشه. در مرحله دوم در واقع از بین رفتن لایه‌های بالایی پوست رو داریم و آسیب سطحی رو شما می‌بینید که به صورت تاول شما این اتفاق رو روی بدن می‌بینید. مرحله سوم این هستش که زخم عمیق‌تر میشه، حتی معمولا گسترش پیدا میکنه و لایه چربی پوست هم ادامه پیدا میکنه، منتها هنوز عضله و یا استخوان درگیر نشده. در مرحله آخر متاسفانه ماهیچه‌ها و استخوان هم درگیر میشن و در واقع خیلی دیگه آسیب شدید هستش. حالا ما باید چی کار بکنیم که این اتفاق نیفته؟ در واقع ما باید تغییر پوزیشن حتما بدیم بیمارانی رو که در تخت بستری هستن، حتی کسایی که عضو مصنوعی دارن باید حتما در واقع این عضو مصنوعی خارج بشه. مثلا پروتزهای پا دست دارن، حتما باید خارج بشه و شستشوهای لازم رو انجام بدین، تمیز نگه داریم. به خصوص افراد دیابتی که زخم میشن، این افراد هم باید حتما در واقع هر روز زخمشون چک بشه، حتی روزی 2 بار 3 بار زخم چک بشه، چون که در مراحل پیشرفته افراد دیابتی حسشون کم میشه و عروقشون خیلی در واقع شکننده هستن. افرادی که اختلال عروق دارن به همین صورت. پس یک تغییر پوزیشن حداقل هر 3 ساعت یک بار در 3 جهت مختلف باید تغییر پوزیشن، راست، چپ و تاق‌باز حتما خوابیده بشه. در جاهایی که در واقع برجسته هستن و یا اینطوری به خدمتتون بگم استخونی هستن، حتما یه بالشت نرم گذاشته بشه که ساییدگی نشه. ملافه زیر بیماران حتما باید صاف باشه. ماساژ حتما در حین اینکه تغییر وضعیت میدین حتما بیماران یک ماساژ ملایم داده بشه. حتما بدنشون با کرم مرطوب کننده چرب بشه و پوستشون اصلا خشک نشه. اگر که در اثر تعریق لباسشون و یا ملافه خیس شد، حتما لباس تعویض بشه. عرضم به حضور شما حتما 1 روز در میون، حالا اگر نگم هر روز 1 روز در میون، یه حمام خیلی ملایم گرفته بشه که تعریق روی بدنشون نمونه. حتما ناحیه تناسلی بیماران و مقعد تمیز نگه داشته بشه، چون ادرار و مدفوع بیمار
خودشون عامل ایجاد کننده بدسر برای بیماران هستن. در تغییر پوزیشن حتما سر بیمار هم حتما دخیل باشه و پوزیشن سر بیمار عوض بشه، چون دیده شده بدسر در پس سر و یا گوشهای بیماران ایجاد شده. و اینه که حتما وقتی که غذا داده میشه مراقب باشیم که غذا اطراف سر بیمار و یا اینکه دور دهن بیمار حتما تمیز بشه و خیس نباشه و یا حتی دونه های غذا هم در بدن یا لباس و تخت بیمار ریخته نشه. همون اونها دچار میشه که اصطکاک زیادی ایجاد بشه با پوست و در نتیجه باعث زخم بستر بشه. امیدوارم که تا اینجا خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب یادتون نره اگر که دوست داشتین مطلب و این باعث دلگرمی من میشه. از موارد دیگه که بدسر ما باید مراقب باشیم این هستش که به هیچ عنوان در واقع هوای اتاق براشون خیلی گرم و یا خیلی سرد نباشه و یه درجه هوای متعادلی برای بیمار ایجاد بشه، چون اگر خیلی گرم باشه اولا که چون خوابیدن تنفس براشون سخت میشه و عرق میکنن، در نتیجه این عرق مضاعف میشه و پوست بیمار دچار آسیب دیدگی میشه. اگر که حتما موقع جابجایی زیر بغل بیماران، چون اونجا دید نداره و در خانم‌ها زیر سینه بیماران، زیر پستان بیماران هم چک بشه، چون ممکنه که اونجا هم دچار آسیب دیدگی بشه. امیدوارم که دوست داشته باشین. شما رو به خدای متعال می سپارم.